سلام پویا جان. سلام آرمین جان، خوب هستی شما؟ مرسی، شما خواستی. خیلی ممنون آرمین جان. راستش من اول که اومدم تو اتاق انتظار، من موضوعی مد نظر نداشتم، ولی الان یه چیزی به ذهنم رسید، گفتم موضوع جالبیه که راجعش صحبت کنیم. من میخواستم بدونم که از نظر شما آتئیستا چجوری با درگذشت رفتگانشون کنار بیان؟ من معمولا همیشه میگم این بستگی داره. خب ببخشید، میخواین من دلیل این سوالم بگم؟ یه بکراندی بگو. آره، من حقیقتش من خودم سالها بود که اسلامو گذاشته بودم کنار، ولی خودمو آتئیست نمیدونستم. ولی پارسال که پدر بزرگم رو از دست دادم، یهو همه بهم اومدن میگفتن که اشکال نداره، جای بهتریه و اینا، و من گفتم واقعا اینا باور داری؟ یعنی به تو دلم، یعنی میگفتم، میدونم که اونا هم قصد بدی نداشتن اینو میگفتم، ولی من تو دلم میگفتم که نه، اینا که چرت و پرته اصلا. بعد این بود که باعث شد من آتئیست بشم، خودم، یعنی خودم رو بشناسم، تکلیفم رو با خودم مشخص کنم. این تفکرات بود. حالا من میخواستم بدونم پیشنهاد شما چیه که چجوری آتئیستا با در گذشته رفت انگار نزدیکانشون کنار بیان. منم خودم مادرمو که از دست دادم خیلی از این حرف رو شنیدم، خیلی هم اذیت هم میشد، خیلی هم جلو خودم رو گرفتم که هیچی نگم. خیلی همه میگفتن آرمین روحش شاد، الان جای خوبیه. الان من خودم میدونم اون موقع کاملا بی خدای بی خدا بودم، میدونستم که دیگه هیچ وقت مادرم رو نمیبینم. این حرفا اصلا انقدر اذیتم میکرد، برای که من دارم تو این شرایط میخوام این ناراحتی شدید رو که دارم و باهاش، یعنی دارم سعی میکنم یه جوری باهاش داغونم نکنه. اینا میخوان وقتی که میان میگم مثلا روحش شاد، یه جای خوبیه، مثلا الان دیگه همه چیش راحت و فلان و اینا، دارن میان این درد بزرگی رو که داری رو میان یه جوری انگار دارن، به نظر من دارن مسخرهش میکنن. من میدونم که این یک چیز درد خیلی بزرگیه، نمیخوام ایگنورش بکنم، نمیخوام بیام بگم، میخوام روش تمرکز بکنم، نگاه کنم و تمامش رو اکسپریانس بکنم. یعنی مثل یه هیولایی که توت بزرگ داره میشه، داره از داخل داره تو رو میخوره. بعد اینا که مثلا میگن الان روحش شاد و فلان و اینا، الان یه جای خوبیه و فلان و اینا، الان خوشحاله و اینجور چیزا، یه انگار که مثلا داری از داخل، مثلا از داخل آب میشی، یه انگار مثلا یک آتیشی تو داره از تو داره تو رو میخوره. اینا دارن میان میگن که انگار آره همه چی خوبه، هیچ مشکلی نیست. یعنی بعضی موقع من یه تصورایی که وقتی که این حرفا رو که به من میزدن، یه تصورایی که تو ذهنم بود که چه چیزی میخواستم جواب اینا بدم و نگفتم، اصلا خیلی بیادب زش، ولی خب تو این شرایط واقعا این بدترین چیزیه که میشه به مثلا مخصوصا به یه بی خدا گفت. خب ولی خب من خودم رو کنترل کردم و فقط گفتم مرسی ممنون، چیز خیلی چیز دیگه نگفتم مگر از این چیزا، من تشکر کردم. ولی ببینید، من روانشناس نیستم، برای همین پیشنهادی که من میدم و هیچ کس نباید بیاد به عنوان یک چیز متخصصانه مثلا به عنوان یک پیشنهاد قبول بکنه. من فقط نظرهای شخصی خودم رو میدم که ممکنه درستم نباشه. خب ولی بر اساس چیزایی که من خوندم، از دست دادن یه عزیز یک چیزیه که باید تمام ناراحتیشو همون موقع تجربه کنی و گریه کنی، داد بزنی، ناله کنی، اصلا همه اینا رو باید خودتو خالی کنی. اینکه بیای بگی این اتفاق بدی نیست، این باعث میشه که این درد تو تو بمونه و طولانی تر تو تو بمونه. ما از لحاظ طبیعی بهترین کار اینه که وقتی یک همچین اتفاقی میفته، اینه که این درد رو قبول بکنیم و کاملا نگاهش بکنیم و کاملا قبول بکنیم که یک افتضاح، یک واقعا یک افتضاح شدید، یک بلایی سر ما اومده.
نیایم به خودمون دروغ بگیم که بگیم این چیزی نبوده. ببین این که مثلا دین میاد میگه که نه اینا نمردن و فلان و اینا، یه روز میبینی این باعث میشه که این روش طبیعی خودش که ما بیایم با این فاجعه که تو زندگیمون افتاده بیایم اینو باهاش چالنجر بریم و باهاش بیایم یه کاری بکنیم که خودمون رو اکسپرس بکنیم، خودمون رو ناراحتیامون از بیایم قبول بکنیم که تنهایش اینه که قبول کنی که این افتضاحه، یک فاجعه‌ای برای تو اتفاق افتاده و بیای خودتو اکسپرس بکنی به طور کامل، به طور کامل به خودت هم دروغ نگی، اصلا این چیز هیچیش خوب نیست، هر چیز سریعتر قبول بکنی که این خوب نیست، این افتضاحه و این یک الان داری شکنجه میشی از داخل، راحت‌تر و زودتر میتونی خودتو درمان بدی. درمان این کار این نیست که بیا خود به خود دروغ بگی، درمان این موضوع اینه که بیا قبول بکنی که این یک افتضاح، یک فاجعه‌ایه که برای تو زندگی اتفاق افتاده و بیا خودتو کاملا به خودت قبول کنی که این یک چیزیه که باید ازش بگذری، این یک ناراحتیه که هست و باید ازش بگذری و کاملا ناراحتی خودت هم به خودت بقبولونی. نظر من اینه. نظر تو چیه؟ نظر منم، منم کاملا موافقم، ولی علاوه بر این فکرم همون هول و هوش بود، یعنی شاید یه ماه بعد فوت پدر بزرگم بود که من یه فکرم یه ویدیو تو کانال هولی کولید بود اگه اشتباه نکنم، تو کانال هولی کولید من دیدم که اونم داشت راجع به همین موضوع صحبت میکرد و داشت میگفت که بالاخره اون طرف مرده ولی تأثیری که روی جهان گذاشته میمونه بالاخره. من این حرفا به نظر من مثلا خیلی از بی خدایان میگن که ببین این انرژی بوده برگشت به طبیعت، به نه نظر این من... اینا من اصلا اعتقاد ندارم، ولی آره یعنی که تأثیرش مونده، زنده مونده به خاطر کارش. من به نظرم اینا همش به خاطر اینه که بیایم به خودمون دروغ بگیم که بگیم این فاجعه نیست. خب من به نظرم این اگه تو به خودت قبول نکنی که این یک فاجعه است، باعث میشه که این ناراحتی طولانی تر تو خودت بمونه. فقط قبول کن که این واقعا فاجعه است، یک کسی که واقعا عزیز بود رفت، دیگه هم هیچ وقت نمیبینیش و تا دستش دادی. ببینیم مثلا کسای دیگه هم که ببینیم، حتی چیزای دیگه هم که مردم وقتی دربارش مثلا دیپرس میشن و ناراحت میشن اینا، حتی اگر دست دادن این عزیزشون هم نباشه، خیلی موقع ها به خاطر این وقت هیچ وقت این حل نمیشه، به خاطر اینکه هیچ وقت نمیان قبول کنن که یه مشکل داره. خب تو مثلا هر مشکلاتی که داری به خاطر این هیچ وقت، خیلی موقع همینجوری توت میمونه که قبول نمیکنی که یه مشکل داری. به نظر من دست دادن عزیزم به اولین چیزش این که تو قبول کنی که یک فاجعه وحشتناکی اتفاق افتاده. من یادم مثلا مادرم که مثلا تو بیمارستان بود، سرطانم داشت، من یک روز مثلا رفتم توی ماشین در رو بستم، رفتم یه جایم که مطمئن بشم کسی هیچ نمیشنه و شروع کردم انقدر داد زدم، انقدر داد زدم و من اینو لازم داشتم، تو ماشین بودم. آره این من به نظرم رایش همینه. من قبول کردم که این من مادرم عاشق مادرمم و دارم از دستش میدم، 54 سالش هم بیشتر نبود. بین موقعی که من فقط چند ماه گذشت از اینکه من مادرم کاملا سالم بود، از موقعی که به من گفتم مادر سرطان داره تا موقعی که مرد یه ماه هم نگذشت، یعنی از یک موقع به این شدت تو سن خیلی هم کم. اصلا شوکه که به من وارد شد، اصلا نمیدونم بدنم نمیتونست اونو قبول کنه که این همه چی خوبه و یه روز دیگه همه چی رو از دست میدی. یه چیزی ولی آره، و هیچ چیزی هم نباید بذاریم که کسی بگه این مشکلی نیست. البته یه چیزش نمیخوام هیچ چیز رو کم بکنم ولی یه خوبیه نداشتن دین اینه که همه اصلا میگن که اگه اعتقاد داشتی، خب دوست نداری مادر اعتقاد داشتی که مثلا مادرت الان زنده است، یه بهشتی وجود داره، قراره بری مادرت ببینی. من میگفتم آخه آدم حسابی، این به مگه اسلام و مسیحیت و این دین و اینا فقط با بهشت میاد؟ اینا هم اگه قراره به بهشت اعتقاد داشته باشه، خب اینا با جهنم هم داره میاد. به ما هم گفتن که اکثر این آدم ها قراره برن جهنم. مادر من که نه نماز میخواست نه روزه میگرفت. من حد ببین، من درسته که ناراحتم که هیچ وقت مادرم رو نمیبینم،
ولی حداقل خیالم راحته که الان یک خدای سادیست وحشی مادرم الان شکنجه نمیده. از این لحاظ حداقل خیالم راحته که میدونم که مادرم الان توی تو آتیش نمیسوزه، جیغ نمیزنه توی آتیش تا ابد. از اکثر همه هم یه جوری میگن که بدون دین خیلی ناراحت کننده است که فکر کنی پدر کسایی که دوست داری هیچ وقت نمیبینی، در صورتی که دین که فقط با بهش نمیاد، اکثر این آدم ها قرار برن جهنم بر اساس این ادیان. یعنی اینو نمیگه کسی. اگه بین این که من احتمال این داشته باشه که من مادرم یا بهش بشه یا جهنم، یا اگه کاملا زنده نباشه، من ترجیح میدم که اصلا کاملا زنده نباشه، برای اینکه حداقل خیالم راحته که کسی شکنجهش الان داره نمیده. میدونی این خیلی چیز به نظر من مهمه که همه در برای دنیا آخرت یه جوری حرف میزنن که انگار فقط قرار بهشته. خب اینم میگم. یه چیز کوچیکی دیگه هم بگم. من مادرم تو بیمارستان که بود دیگه، فکر کنم چند روز قبل از اینکه بمیره، یه هفته یا چند روز قبل از اینکه بمیره، خیلی جالب به من گفتش که آرمین تو واقعا فکر میکنی دیگه بعد از اینکه بمیریم دیگه هیچی نیست؟ واقعا اینو تو فکر میکنی؟ منم بهش گفتم که آره، خب من واقعا اینو فکر میکنم. میدونی من چی گفت؟ گفتش که خب چه خوب، چون من واقعا خستم. یعنی گفت واقعا خستم. من مادرم هم چیز بود، مادرم هم مسلمون بود، با اینکه نماز روزه اینا نمیخوند، خرافاتی بود، امامزاده و اینا برای چنگایی میرفت، برای من چند مثلا دعا و اینا میگرفت برای کنکور و برای چیزهای مختلف، ولی بعد قبل از این که بمیره کاملا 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 بی خدا و یعنی به هیچ چیز دیگه اعتقاد نداشت و خیلی هم خوشحال بود که تو ایران نمیمیره، برای اینکه میخواست، هیچ کی نمیخواست براش دعا بکنه. گفتش هم که توی میخواست تو کانادا بمیره، تو کانادا هم دفن شه، و گفتش که رو قبرم هم هیچ چیز دینی نمیخوام نوشته بشه، هیچ چیزی و هیچ کس هم تو ایران براش چله و روزخونی و اینا، هیچ کدوم از اینا هیچ کسی حق نداره براش انجام بده. همه اینا رو هم گفت و چند بارم چند نفر سعی کردم ولی جلوشون رو گرفتم، برای اینکه آرزوش این بود که هیچ کسی کار نکنه. ببخشید من زیاد جالبه نفر. چون نه جالبه، من پدر بزرگ منم اتفاقا شخصیت جالبی داشته. من راستش خودم زیاد درک نمی کنم، با اینکه خودشون مسلمون بودن ولی در این حال بزرگترین منتقد اسلام بودن. با این وجود من اصلا این پوزیشنشون رو درک نمی کنم، ولی از هرچی آخوند و روزخون و اینا بود متنفر بود و توی انگار در اصل کرونا درگذشتن و من انگار مراسم مسجد و اینا اصلا نگرفتم. من به پدرم هم گفتم بهتر، چون بابا جون واقعا از همه هرچی روز و اینا بود متنفر بود خودش. آره البته من درک میکنم، چون من خودم هم که مسلمان بودم خیلی به آخونده و اینا اعتقاد نداشتم. نه من پدر بزرگم به اصلا بعضی چیزای دیگه اسلام من یادم انتقاد میکرد، اصلا میگفت که مثلا پیغمبر چرا زن 9 ساله داشته. خب یعنی با این که خودشو مسلمان میدونسته؟ آره با این که خودشو مسلمان میدونسته. آره این تناقضا رو سخته برام همینطوری. آره ولی خب من فکر کنم خب کسی که مثلا سنش زیاده، سالیان سال مثلا مسلمون بوده، سخته برش بخواد اعتقاداتش رو عوض کنه. آره برای اینکه مسلمون دیگه فقط عقیده نیست، هویته. فکر کنم دلیلش اینه. آره یعنی حتی اگه عقیده رو از دست بدی ممکنه هویت رو از دست ندی. آره درست. خب آرمین جان صحبت خیلی خوبی بود، منم برم که بقیه دوستان اجازه بدم صحبت کنن. باشه خیلی خوشحال شدم. منم همینطور. مرسی فعلا، خداحافظ.